خب خیلی یهویی فلاتر ورژن 3.27 اومد و این دقیقاً 3 روز قبل از کنفرانس فلاتر این پروداکشن گوگل که حالا اونم حتما ضبط میکنم، حالا یه ریاکشنی روش میریم. ولی خب آپدیت خیلی یهویی بود. من الان اومدم تو سایت واتس، یعنی صفحه واتس نیو اینداکس خود فلاتر هنوز داره 3.24 رو میگه، یعنی اصلا تو سایت خودش هنوز آپدیت نشده. ولی اگه بیایم تو سایت مدیوم، اینجا فلاتر 3.27 یه مقاله منتشر شده که توضیحاتش رو داده که چه تغییراتی کرده، چیا اضافه شده و خیلی چیزای دیگه که حالا من خودم هم همین الان در حال دانلود کردنشم. خیلی داغه، هنوز خودم تستش نکردم. حتما یه ویدیوی دیگه میسازم، تمام تغییرات رو با هم چک میکنیم، کدشو میزنم، تست میکنیم، چیزایی که خوبه رو حتما چک میکنیم. ولی بریم این مقاله رو بخونیم با هم، ببینیم چیه. من خودم هم هنوز نخوندم، ندیدم چیه تا اومدم دکمه ضبط رو زدم. خب خب فلاتر 3.27 منتشر شد فلان. ظاهرا خیلی تغییرات روی iOS داشته، یعنی بیشتر روی کوپرتینو و iOS و این چیزا تغییرات رو ایجاد کرده. یکی از مشکلاتی که ما تو فلاتر داشتیم، مشکل که نه، چون اکثر کسایی که از فلاتر استفاده میکردن از همون متریال دیزاین استفاده میکردن، همه جا هم متریال میزدن. ولی این مسئله که داره، کار برای iOS کلا دیزاین کوپرتینو رو ترجیح میدن. یعنی تمام نرم افزارها مثل تلگرام، واتساپ، اینا نسخه های iOS رو ببینید دیزاینش کوپرتینوه. حالا کوپرتینو اگه نمیدونید دیزاین سیستم اپله. دیدید حال و هوای اندروید با iOS فرق میکنه. اندروید متریال، iOS کوپرتینوه. تو این ورژن ظاهرا خیلی روی کامپوننت های iOS کار کردن، خیلی کامپوننت های iOS رو کامل تر کردن. حالا قبلا هم تا حد زیادی بود، ولی خب فکر کنم همه رو این دفعه آوردن. مثلا این اسمش هم یادم رفته، کوپرتینو آلرت دیالوگ، نه کوپرتینو پیکر، که حالا میشه اینجوری یه چیزی، یه لیستی انتخاب کرد مثل همون دراپدانی که تو اندروید هست. آلرت دیالوگ خب قبلا هم بود، یه مقدار فکرم دیزاینش رو بهتر کردن. بعد کروسل ویو چیز جالبیه، ما قبلا لایبرری اضافه میکردیم یا از پیج ویو استفاده میکردیم، ولی خب اینجا افکت قشنگی هم داره، میتونیم ازش استفاده بکنیم. بعد اینا که اکثرا کامپوننت یو آی. او میکسینگ روت، واقعا هم چه انیمیشن هایی میشه زد، جالبه. اینا حتما تستش میکنم. بعد تکست سلکتبل، نمیدونم دقت کردید یا نه، تکست هایی که ما تو فلاتر میزنیم قابل سلکت کردن نیست، یعنی نمیتونی کپیش بکنی یه جایی، باید حتما از یه کامپوننت دیگه ای استفاده کنی تا بتونی تکست رو سلکت بکنی. حالا اینجا میگه که اینو بهبود دادن، بهترش کردن. رو اند کالم سپیسینگ، این چیه؟ او قبلا ما رو کالم که استفاده می کردیم، مثلا میخواستیم بین چند تا آیتم فاصله بندازیم، باید سایز باکس مینداختیم بین آیتم ها. حالا مثلا اینکه اسپیسینگ رو اینجا اضافه کرده، حالا خیلی عجیب غریبی نیست، ولی خب حجم کدومون رو کمتر میکنه دیگه، بهتره. و این چیز جالبی، اینا حتما من واقعا تو پروژه‌ام استفاده میکنم. انجین ایمپلر اومد تو اندروید. قبلا فکر کنم تو ورژن قبلی همه روی اندروید چیز بود، اکسپریمنتال بود. روی iOS توی ورژن 3.19 فکر کنم اضافه کرد. توی اندروید نسخه آزمایشی ایمپلر رو گذاشت تو اندروید، ولی الان مثل این که دیگه حالا اوورده بالا. ایمپلر هم اگه نمیدونین چیه، یه انجینه برای حالا یو آی که پرفورمنسش خیلی بهتر از اون چیزی که قبلا فلاتر استفاده میکرد. یعنی ما قطعا پرفورمنس بهتری داریم توی این ورژن. و حالا اینجا هم یه گرافی انداخته که خب مشخصه دیگه، این هرچی پایین تر باشه یعنی پرفورمنس بهتره. وب، ببینید وب چیکار کرده. وب مهمه. This release brings فلان فلان ایمیج دیکودینگ. خب این خیلی خوبه. اگر واقعا یکی از تگ ایمیج داره توی وب استفاده میکنه، اگه این باشه شاید مثلا یه سری خوبی‌ها برای سئو داشته باشه، نمیدونم واقعا به درد میخوره یا نه. وزمو من هنوز استفاده نکردم، حالا سرچ کردم چون دیدم مثلا تو بعضی از بروزرها ساپورت نمیشه. هنوزم تو حالت اکسپریمنتال خیلی نرفتم سمتش، ولی خب این به محض اینکه استیبل بشه
میرم سمتش. وزنم باز اگه نمیدونی چیه، ما فلاتر رو نسخه وبش رو به 2 تا روش میتونستیم بسازیم. یک کنوس کیت، یه دونم HTML. تو حالت کنوس کیت وقتی بیلد میگرفتیم دقیقاً همون چیزی که توی اندروید و iOS میدیدیم دقیقاً همونو تو وب میدیدیم، منتها یه مقدار سنگین‌تر بود، یه مقدارم کنتر بود. ولی خروجی HTMLش بعضی جاها خراب میشد، مخصوصا وقتی که ما از فونت‌های فارسی و حالا RTL و اینا استفاده می‌کردیم، یه جاهایی خراب میشد با HTML. سبکتر بود، سریعتر بالا میومد. وزن ظاهراً تا 3 برابر پرفورمنس بیشتری داره نسبت به این دوتا که خیلی چیز خوبیه، ولی خب میگم ظاهراً همه بروزرها ساپورت نمی‌کننش. خب اگر اینم خوبه، الان داره میگه که تمام پکیج‌ها، چون وزن یه داستان دیگه هم که داره، پکیج‌ها هم باید وزن رو ساپورت کنن، یعنی پکیج‌هایی که تو پروژه استفاده می‌کنی. ولی اینجا میگه که خب اوکی، پلاگینایی که خود فلاتر توسعه داده همشون دیگه وب اس ام دی رو ساپورت میکنن و همه اینا. iOS سویفت پکیج منیجر این خیلی شاید تأثیری تو کار ما نداشته باشه، چون به هر حال ما که همون پکیج‌های فلاتر رو اد میکنیم، مگر اینکه البته بخوایم خودمون پلاگین iOS بنویسیم. اندروید اج تو اج اوکی، مرسی. یه تغییر دیگه ای هم که کرده، میگه که ما اندروید قبلا بیلدش با گریدل گرووی بود، همین پاپسپک یملی که ما داریم توی فلاتر، اندروید نیتیو هم اینو داشت منتها با زبان گرووی. 1-2 سالیه که KTS رو اضافه کرده، یعنی بیلد سیستمش الان با حالا گریدل کاتلینه، زبانش کاتلینه. میگه که توی ورژن جدیدش دیگه KTS هم ساپورت میکنه. نمیدونم چقدر میخواد تاثیر داشته باشه تو کار فلاتر کارا. قطعا اونایی که پلاگین مینویسن براشون تاثیر داره، ولی برای فلاتر کارا خیلی فرقی به اون صورت نمیکنه. یه مقدارم از خودشون تعریف کردن که ما چقدر خوبیم و چقدر حالا فلیم دانلود خورده. فلیم هم انجین بازی سازی با فلاتره که بتونی با فلاتر بازی بسازی. من خودم ازش استفاده نکردم، خیلی بازی تو کار من نیست. اتوماتیک پابلیشینگ با گیت هاب کنم، با گیت هاب اکشن دیگه. آره با گیت هاب اکشن که خب من خودم استفاده میکنم. یکی از کارهایی که اینم چیز جالبی، اگه دوست داشتید اینم یه ویدیو براش بسازم. من بیلد کردن APK نسخه وبم کامل اتوماتیکه با گیت هاب اکشن. یه پوش میکنم سری میره میشینه تو سرور، بدون اینکه بخوام بیلد بگیرم بذارم رو سرور، کپی کنم، FTP کنم، فلان بکنم، مستقیم میره میشینه تو سرور. این اگه دوست داشتید یه ویدیو براشون بسازم. بعد قسمت های دیگه اد و این اپ پرچس ایرانی ها خیلی استفاده نمی کنیم برای خریدای درون برنامه‌ای اندروید iOS. و یه سری تغییر هم توی کالرهای متریال مثل این که دادن، ممکنه یه سری پروژه هم خراب بشه. حالا اینا رو باید چک بکنم. ورژن 3 به قبل دارت داره دپریکیت میشه دیگه، پشتیبانی نمیشه. خب نشه، مهم نیست. ما دیگه داریم میریم 3 و 6. بعد ببینم حرفی از مکروز نزد. مکروز هنوز هم نیومده، یعنی مکروز فکر کنم مکروز حالا نداریم. این سفرم دیدم که ریز توضیح داده، ولی خب خیلی زیاده، اصلا ارزش نداره بخوایم بشیم بخونیم. خب من که دارم دانلودش میکنم، ولی دانلود شد خدا رو شکر. فلاتر داکتر یه ویدیو دیگه حتما میسازم، تغییراتی که داده رو دونه دونه با هم بررسی میکنیم، چک میکنیم، اگه پرفورمنس واقعا تاثیر داشته باشه اینا رو حتما نشونتون میدم. حالا تا اون ویدیو من برم یکم با این ورژن جدید برم ببینم چه خبره. تا ویدیو بعد، خداحافظ.